این سوهان بادومی یا همون بادوم سوخته خودمون با کمترین مواد توی 10 دقیقه درست میشه. خیلی هم ترده و خوشمزه است که هم دل خودتون رو میبره هم دل مهموناتون. بریم که با هم درستش کنیم. تو مرحله اول 1 پیمانه شکر رو داخل تابه میریزیم. اجازه میدیم با شعله ملایم شکر آب بشه و اصلاً بهش دست نمیزنیم. ببینید من فقط شکرها رو جا به جا می کنم که قسمت‌های رویی شکر هم آب بشه، همش نمیزنم. 80-90% شکر که آب شد، حالا مجاز هستیم که همش بزنیم تا کاملا 1 دست ذوب بشه. شکرمون که کامل ذوب شد 25 تا 30 گرم کره بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم. حالا تو این مرحله بهش بادوم زمینی هایی که پوست کندیم و از وسط نصفش کردیم رو به این ترکیب اضافه میکنیم و یه مقدار همش میزنیم و از روی شعله برش میداریم. سطح کارتون رو چرب کنید و سوهانتون رو به سطح کار انتقال بدید. حالا با هر وسیله‌ای که دارید شروع به پهن کردن سوهان روی سطح کار بشید. این مرحله خیلی باید سریع انجام بشه. سوهان رو که پهن کردیم با چاقو به هر مدلی که دوست دارید سوهانتون رو برش بدید. این مراحل که بهتون میگم باید خیلی سریع اتفاق بیفته به خاطر اینکه سوهان خیلی زود خشک میشه. خشکم که بشه نمیشه باهاش کار کرد. شما بر حسب سلیقتون میتونید بادوم زمینیاتون رو ریزتر خورد کنید یا اصلا مقدار بادوم زمینیتون رو کمتر کنید. من دوست داشتم مقدار بادومش بیشتر باشه، به خاطر همین بادوم و شکر رو برابر ریختم. اینم از نتیجه نهاییش که خیلی خوشمزه و ترده. امیدوارم که درستش کنید و لذتش رو ببرید.